هیچ وقت به عقلم هم نمیرسید که شروین بتونه اینقدر پست باشه. اشتباه خودت بوده مامان. اصلا اون بچه رو نفهمیدی. بابا وقتی یکی روز عروسیش به دختر دیگه رو بیاره چطور میتونی بهش امید داشته باشی مامان؟ عجب گیری کردم به خدا. دوباره یه زنگ بزن بهش بگو که هر گوری که رفته سری خودشو برسونه به خونه. باهاش حرف دارم. الو نیروانا، من الان اعصابم خیلی خورده. الو ببین چیزی شده؟ زنگ میزنم فعلا. اصلا نمیدونم به خدا چطور تو صورت فرح و نصیر نگاه کنم. نیلو رو بگو. چطور میتونم رویاهای اون دختر معصوم رو نابود کنم آخه؟ الان نصیر نیروانا رو هم بهمون نمیده. آخ شروین ببین منو به چه بدبختی انداختی و رفتی. گوشیشو جواب نمیده. یه چیزی بگم، همه اینا به خاطر اینه که شما لیلی به لالاش گذاشتین. انقدر بردینش بالا که دیگه پایین نمیاد. دیدی این پسر دسته گل چه غلطایی انجام داده؟ اصلا وایسا ببینم. نه تنها با نیلو ازدواج نکرده بلکه دختری هم که دوست داشته و دزدیده. عالیه. اصلا یه بارم به فکر برادر کوچکترش بوده؟ من به نیروانا چه جوابی بدم؟ خاله و شوهرخاله دیگه قبول نمیکنن. عقلم به جایی خط نمیده. اینقدر فکر و خیال کردم که مغزم داره میترک. این پسر شروین برای چی این کارا رو میکنه؟ اون یه ذره هم به فکر آبروی ما نیست. مامان هر چی که باید میگفتی و دیگه گفتی. حالا من به روش خودم باهاش حرف میزنم. میدونستم اینقدر خیره سره که آخرشم با این دختره یک گاندی بالا میاره. اصلا هم براش مهم نیستش که خوشبختی من بند تصمیم اونه. اون فقط به فکر زندگی خودش مامان، فقط زندگی خودش. ببین به چه روزی افتادم که 2 تا بی سر و پا باید بیان دم خونه منو لیچار بارم کنن. به خاطر یه دختره بیشرفم این پسره داره آبروی هممونو میبره و راحته. شیرمو حلالش نمیکنم. حلالت نمیکنم شروین. شما شیرتو حلالش کنی یا نکنی من دست از سرش بر نمیدارم. اگه نتونم با نیروانا ازدواج کنم مامان، یادم میره که یه داداش بزرگتر دارم. की गली में मर जाना इश्क